درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. می‌خواستم در مورد اتفاقاتی که در تنگه باب‌المندب و دریای سرخ توسط حوثی‌ها رقم زده شده مقداری صحبت کنیم. قبلا اعلام کردیم که با چراغ سبز سعودی و مصر به اسرائیل برای حذف حماس و پیاده‌سازی سناریو در غزه، محتملاً آمریکا و اسرائیل حوثی‌ها رو از میدان به در خواهند کرد و اون رو برای عربستان، جاده رو برای عربستان صاف میکنن. و دیدیم که سناریو در حال رقم خوردن هستش و این آشوبی که حوثی‌ها به پا کردن نهایتا منجر به حذفشون میشه، همونطور که حماس حذف شد. ولی خب حوثی‌ها یکی از ابزارهای مهم گلوبالیسم جهانی هستند و دیدیم که بعد از روی کار آمدن جو بایدن تحریم‌های امریکا علیه این گروه برداشته شد. ولی خب بریم به موضوع اصلی، این حمله به کشتی‌های تجاری که این چند مدت رقم زده شده به خاطر حمایت از مردم فلسطین که یک دروغی بیش نیست و عملاً با چراغ سبز کاخ سفید این کار در حال انجام هست، چندین هدف رو داره. امروز هم خیلی از که غول‌های ناوبری جهان و کشتیرانی جهان مثل بریتیش پترولیوم اعلام کرد که مسیر خودش رو از دریای سرخ تغییر داده و این یکی از مهمترین عواملی هستش که میتونه یک تورم جهانی رو به مردم تحمیل کنه. اولین عواقبش. دومیش بالا رفتن قیمت بیمه و انرژی در سطح جهان هستش و تمام اینها بعد از اجلاس دبی که در مورد آب و هوا بود و یک سری قوانین جدیدی اونجا تصویب شد و به همه کشورها ابلاغ شد، وارد مرحله جدیدی شد و دیدیم حوثی‌ها جسورانه تر حمله میکنن. چون به هر صورت در اون به حال اجلاسی که در دبی به عنوان اجلاس کاپ برگزار شد، عبور از سوخت‌های فسیلی به حال وارد دوره جدیدی خواهد شد و قوانین بیشتری و سفت و سخت‌تری براش وضع خواهند کردش و تا سال 2050 هم باید این رو به صفر برسونن، آلایندگی سوخت‌های فسیلی رو به صفر برسونن. برای همین مهمترین حالتش اینه که قیمت انرژی بالا بره، مردم مصرفشون پایین بیاد و تورم وقتی بالا بره ناخودآگاه یکی از عواملی هستش که قدرت خرید مردم کم میشه و این یکی از هدفهای کلی هستش که حوثی‌ها در این منطقه دارن ایجاد میکنن. ما در مناطق مختلف دیگه جهان هم داریم و مطمئنا شاید جنگ تایوان، جنگ در ونزوئلا، جنگ بین اریتره و اتیوپی، جنگ بین مصر و سودان که به خاطر حالا آب رود نیل هست و خیلی از نقاط مختلف که حالا در حال هستش، حالا اوکراین و روسیه رو ببینید، اسرائیل رو، فلسطین رو ببینید و حالا محتملا چند نقطه دیگه هم میتونه باعث بشه که این حمل و نقل جهانی و بر صورت گران بشه و این تورم که به حال یه نعمت خدادادی برای این سیستم هستش باعث بشه که اون به اون اهدافشون نزدیکتر بشن. در دایره دیگر، یکی دیگه از اهداف گلوبالیستا فشار بر دولت یهودی افراطی یه نتانیاهو هستش، چون میدونید تنها دولتی هستش که تلاش میکنه که برخلاف بازی‌های گلوبالیستا عمل کنه و دیدیم که خود بازی حماس هم پایانی بود برای نتانیاهو. همونطور که روز اول جنگ گفتیم، همزمانی که حماس حذف میشه، نتانیاهو به خاطر اتفاقهای که در سطح رسانه‌های جهان علیهش پرداخته میشه و اون اتفاقاتی که در داخل داره رقم میخوره، به خاطر اون جنایتی که در مثلا غزه انجام داده و اون اتفاقایی که حالا در حق اسرای خودش انجام داده و میبینیم روزانه این اخبار کمر دولت نتانیاهو رو بیشتر خم میکنه، باعث خواهد شد که فشار بر دولت نتانیاهو بیشتر بشه و عملاً اون بر صورت بازی گلوبالیست ها رو بپذیره و محتملاً بعد از پایان جنگ غزه دولت نتانیاهو کنار گذاشته خواهد شد و نتانیاهو هم به تاریخ خواهد پیوست. این یکی از ابزاری هستش که امروز، یعنی حوثی‌ها یکی از ابزاری هستن که دارن در پیشبرد این اهداف ازشون استفاده میشه و مهمترین عاملش هم اینه که بر صورت بعد از اجلاس کاپ امارات باید حمل و نقل جهانی گرون بشه، تورم در سطح جهانی بالا بره، مصرفگرایی کمتر بشه، ما بریم وارد دوران سبکسازی بشیم.
حالا حوثی هم که یک موجوداتی هستن که بر صورت توسط جو بایدن حمایت شدن، توسط جمهوری اسلامی تجهیز میشن و امروز هم دیدیم که ائتلاف داره در حال شکل‌گیری هستش و باید منتظر یک اتفاق بزرگتر باشیم که این جنگ وارد مرحله دیگه بشه و حذف حوثی‌ها برشاد این بازی و این مناقشه رقم بخوره. این جنگ هم محتملا اگر شروع بشه به این راحتی ها تمام نمیشه و این هم خودش باعث بالا رفتن قیمت نفت میشه و تکمیل کننده سناریویی هستش که در اجلاس آب و هوایی در دبی در بر صورت پایان این اجلاس خوانده شد و به دولت ها ارائه شد که باید خیلی از قوانین رو در داخل خودشون هم تغییر بدن. به هر صورت این یک کوتاهی بود در مورد حوثی‌ها. خب میبینم که بعضی موقع ارزشی‌ها از این به عنوان اقتدار نام میبرن، ولی خب اینها هم زمانی زیادی ندارن که در ایران عرضه اندام کنن. بعد از پایان حماس و حزب الله، جماعت ارزشی در داخل ایران هم باید تغییر ماهیت بدن. این بازی گلوبالیستاست. همونطور که سال 57 ارازشه شیعه رو بر ایران زمین و حال حاکم کردن، الان هم منتظر تغییر باید باشیم، مثلا نه تغییر به عنوان انقلاب، با یک تغییر ماهیتی باشیم که ایران رو از صحنه ارزشی جماعت پاک کنن و یک نسل جدیدی رو به ایران معرفی کنن، حالا مثل نرگس محمدی، نسرین ستوده و این زندانی‌های سیاسی که داریم و الان هم دارن روشون برنامه‌ریزی میکنن. اینها به عنوان نسل جدید و جمهوری جدید به مردم ایران ارائه بشن و در راستای اهداف گلوبالیست حرکت کنیم. به هر صورت این در مورد حوثی‌ها بود. حالا تلاش میکنیم که این اخبار رو آپدیت نگه داریم و هر